سلام دوستان خوبم. امیدوارم روز و شبتون به خیر و نیکی باشه. هشتمین قسمت از دنیای جالب و پر رمز و راز داستان‌های ضرب‌المثل‌های زبان و ادبیات کهن فارسی رو با هم گوش میدیم. چشم‌های زیباتون رو به روزمرگی‌های دنیای امروزی ببندین و دل بسپرین به دنیای زیبای قصه ها و جرعه آرامش رو به دل خودتون هدیه بدین. من سودابه هستم و با افتخار همراه شما هستم. لطفاً تا انتهای داستان همراه من باشین و لذت ببرین. این داستان برگرفته از ضرب‌المثل هر که بامش بیش برفش بیشتر. در روزگاران بسیار دور، در دل سرزمینی سرسبز و خوش آب و هوا، پادشاهی زندگی می کرد که نه فرزندی داشت، نه برادری، نه خویشاوندی که پس از اون جانشین تاج و تخت بشه. پادشاه پیر مردی دانا و محتاط بود، اما با گذشت سالها رفته رفته ناتوان شده بود و به بیماری‌های سختی دچار شده بود. پزشکان دربار برای درمانش واقعاً درمانده بودند و شبها صدای ناله اون از پشت پرده‌های مخملی قصر به گوش خادمان می رسید، ولی کاری از دست اونها بر نمی اومد. روزی از روزها پادشاه که می دونست مرگش نزدیکه، بزرگان و وزیران را فرا خوند و با صدایی لرزان گفت: عزیزانم، وصیت رو خوب گوش کنید. من برای رونق و آبادی این مرز و بوم زحمات زیادی کشیدم، ولی هیچ فرزندی برای جانشینی بعد از خودم ندارم. فردای روز مرگ من هر کس که نخست وارد دروازه شهر شد، اون رو پادشاه این سرزمین کنید. فرقی ندارد که کیست. این کار را به دست سرنوشت می سپارم. و با گفتن این جمله سر بر بالین نهاد و چشم از جهان فرو بست. همان شب سراسر شهر در سکوتی غم‌انگیز فرو رفت. ناقوس‌ها به نشانه عزا نواخته شد و فردای آن روز مردم شهر با نگرانی و کنجکاوی در نزدیکی دروازه بزرگ شهر جمع شدند. همه می‌خواستند بدانند که این پادشاه ناشناخته آینده کیست؟ آیا جوانی دلاور خواهد بود یا مردی بازرگان یا شاید یکی از درویشان خداشناس؟ اما نخستین کسی که وارد شهر شد نه شاهزاده بود و نه سردار و نه دانای قوم، بلکه پیرمردی گدا بود، لاغر و رنجور، پاهایی برهنه و لباسهای پاره پاره و انگار چند روز بود که غذای درست و حسابی هم نخورده بود. او بی خبر از آنچه رخ داده آروم آروم با عصاش به سوی دروازه می اومد، چرا که شنیده بود در این سرزمین مردمی مهربان تحت فرماندهی پادشاهی عادل زندگی می کنند. گمان می کرد شاید لقمه نان و جایی گرم برای شب پیدا کنه. اما پیش از آن که سخنی بگه مردم بر سرش ریختند، اون رو با احترام بالا بردند و جامه‌های فاخر به تنش پوشاندند و تاجی زرین بر سرش گذاشتند. او گدایی که حتی نامی در ذهن مردم نداشت حالا پادشاه شده بود. در آغاز همه چیز برایش همچون رویا بود. قصر، غذاهای رنگ و رنگ، صدای چنگ و رباب،
غلامان و کنیزکان و تختی که زمانی فقط در افسانه ها شنیده بود. اما روزها که گذشت نگاه ها سنگین تر شد. مردم انتظار داشتند تصمیم های مهم رو اعلام کنه. وزیران از اون پاسخ می‌خواستند. مردم با دردها و شکایات به سویش می آمدند. او دیگه وقت استراحت نداشت. شبها نمیتونست راحت بخوابه. حتی از غذاهای لذیذ قصر هم لذتی نمی برد. چرا که ذهنش پر از تشویش شده بود. به یاد روزهایی می افتاد که زیر درختی می نشست. گرسنه بود اما آسوده خاطر. حالا هر که به درگاهش می اومد چیزی می خواست. یکی پول، دیگری عدالت، یکی نان، یکی جنگ. چند ماهی از پادشاهی اون گذشت که روزی مردی تهیدست که از قضا دوست قدیمی پادشاه فعلی بود وارد شهر شد. با دیدن تصویر شاه بر دیوارها ناباورانه و با تعجب به سوی قصر رفت. سربازان با تردید اجازه ورود دادند و وقتی نزد پادشاه رسید شاه چشمهایش پر از اشک شد. دوست قدیمی، مردی که سالها با او کنار درخت می نشست و روزگار را سپری می کرد. هر دو گرسنه بودند اما بی خیال و آسوده. این مرد حالا اینجا پیشش بود. دوستش را در آغوش کشید و گفت خوش آمدی، خوش آمدی ای دوست کهنه لباس و دل آسوده من. مرد فقیر بهت زده به پادشاه نگاه کرد و گفت تو کجا؟ اینجا کجا؟ چطور شد که به این کاخ و این عظمت و شوکت رسیدی؟ دست من را هم بگیر تا این باقی عمر در آسودگی باشم. پادشاه که حسابی دلش گرفته بود و این مدت مشکلات زیادی رو برای اداره این سرزمین تحمل کرده بود گفت خوشا به حالت رفیق، خوشا به حالت. اکنون حال تو از من بهتر است. آن روز که گدا بودم تنها نگران شکمم بودم، اما حالا دلنگران جان هزاران نفرم. نه خواب دارم و نه آرامش. در این قصر زرین تنها تر از همیشه‌ام. دوستش ابتدا بهت زده به او نگاه کرد و بعد مکسی کرد و لبخندی زد. دستی به ریش سفیدش کشید و گفت رفیقم، به همین دلیل است که مردم میگویند هر که بامش بیش برفش بیشتر. پادشاه آهی کشید و به حیاط قصر نگاهی انداخت. کودکانی را دید که بیخبر از همه رنجها میان کبوتران بازی می کردند. آن لحظه بیش از هر وقت دیگر دلش می‌خواست جای همان کودکان باشد و آن شب برای نخستین بار در دلش چنین نوشت: قدرت گرچه با شکوه است اما بهای سنگینی دارد و آسودگی گاهی در دل سادگی نهفته است. بله دوستان خوبم، گاهی فقط از دور مال و منال و شوکت و قدرت و موفقیت‌های دیگران رو می‌بینیم و میگیم ای کاش جای اونها بودیم، ولی غافل از این که کوه یخی رو دیدیم. قسمت عمده تلاش و کوشش فرد اصلاً در معرض دید ما نیست و فقط قله موفقیتش نمایان هست و فکر می‌کنیم با تلاش اندک میشه جای اونها بود، ولی در عمل می‌بینیم هر دستاوردی با پایداری و تلاش و زحمت به دست میاد و نگهداری اون موفقیت هم سخت و دشواره و زحمت زیادی میخواد. اینجاست که باز این ضرب المثل
مصداق پیدا میکنه. هر که بامش بیش، برفش بیشتر. خب دیگه عزیزانم، وقت استراحت شبانگاهی رسیده. چشمان زیباتون رو ببندین و با دلی آروم به یک ساحل آرام با نسیمی روح نواز و صدای مرغان دریایی فکر کنید و آسوده بخوابید. تو ویدئوی بعدی منتظر نگاه گرم و پرمهرتون هستم. تا داستانی دیگه، تنتون سالم، شبتون آروم و دلتون خوش.